کیانا، چرا هر دفعه این سوالو میپرسی؟ این دفعه سوال نیست، تو باید ثابت کنی. اگه دوستم داری پس ثابت کن. باشه بگو ببینم چطوری علاقمو بهت ثابت کنم. شنیدم که اگه پسری عاشق دختری باشه بهش گردنبند الماس میده. بهم گردنبند الماس هدیه بده، همینجوری که عمو تقدیر برای زنمو رعنا میخرید. اون به همه میگفت که تقدیر برام خریده. من از اون گردنبندا هدیه میخوام تا به همه دنیا بگم که شوهرم چقدر منو دوست داره. باشه، برات گردنبندی میخرم که همه دنیا بهت حسودی کنن. به من نه، به عشقمون حسودی کنه.